امروز میخوام وضو بگیرم. اول نیت میکنیم، بعد صورتمون رو میشوریم از اینجا تا اینجا، بعد یه دست اینور میکشیم، بعد هم یه دست اینور میکشیم. نباید هیچ جای صورتمون خشک بمونه. دوباره همین کار رو انجام بدیم. حالا دستمون رو باید این شکلی بذاریم تا اینجاش خشک نمونه. آب رو باید اینجا بریزیم به پایین، بعد اینور، بعد زیر، بعد لای انگشت ها از بالا و از پایین. دوباره همین کار رو انجام میدیم. نباید هیچ جای دستمون خشک بمونه. حالا دست چپ. دوباره الان مس سر میکنیم از اینجا تا اینجا. مس پا از نوک انگشت ها تا اینجا. این یکی پا رو با دست چپمون انجام میدیم از نوک پا، از نوک انگشت ها تا اینجا. ما الان یه وضو